سر او کوچه یه آقای دکتری بودن که البته اینا دکتر در واقع نبودن، بلکه آقای دکتر قربان اومده بودن یه عده‌ای رو که به اصطلاح خودمون تحصیلاتی داشتن اینا رو آموزش دادن، مثل حالت تکنسین‌های امروزی، کار تزریقات، پانسمان و طبابت‌های اولیه رو در واقع انجام میدادن. حتی اونور یه آقای بودن به نام آقای دکتر عینی که باز ایشون هم دکتر نبودن، باز از پرورش دهنده های آقای دکتر قربان بودن که اونور خیابون به اصطلاح مسجد نصیرالملک اولین داروخانه جدید، یعنی با روش جدید، با اون به اصطلاح چیز جدید باز شد، به نام داروخانه وزیری بود. میتونیم من ببینیم؟ بله، اونجا هم سر و کوچه هست. وزیری ببینیم برگردیم به درس. در خدمت. ولی این واقعا اولین دانشگاه آزاد خیلی چیز جالبی بود، ابتکاری بود که ایشون بخرجن. آقای آقشجای دستخه روحانی بودن؟ بله، ایشون روحانی بودن و روحانی جوانی که دیده بودن دانشگاه ها تعطیل شده، بهترین راه دیدن که همچی کاری رو شروع کردن. آقای آقشجای دستخه. شما زمانی که این کوچه هنوز تعریض نشده بود یادتونه؟ اینجا تعریض بود. بود. بله، ایشون تعریض نشده این خیابون. یعنی دلیلش یکی این خونه هست به اصطلاح که از بزرگان اینجا بودن، من اسمشون نمیدونم، و یکی اینه که این ساختمونا دقیقا همون ساختمونای قدیمی هست. بله. این بر آقای دکتر عینی که خدمتتون عرض کردم اینجا بودن، یه منزل اینجا بود. این منزل رو به اصطلاح به صورت مطب در آورده بودن. دقیقش رو نشون بدید. بله بفرمایید. دقیقاً اینجا بود این محل. بله، ایشون کار طبابت به اصطلاح تزریقات، پانسمان و به اصطلاح کارهای اولیه، بیماری‌های اولیه رو به اصطلاح حتی نسخه می‌نوشتن، به اصطلاح می‌پیچیدن اینها. او برای خیابون هم اولین داروخانه‌ای که به صورت سنتی از بله بله دقیقاً اینجا این دوتا مغازه داروخانه بود که به نام داروخانه وزیری. البته این چیزیه که من یادم میاد از نظری که اولین به اصطلاح داروخانه‌ای که غیر سنتی بود، بیشتر عطارا کار طبابت رو میکردن در واقع. داروخانه وزیری؟ داروخانه وزیری بله، غیر سنتی و به اصطلاح خودمون داروهایی که جدید به وجود اومده بود. اینو کلانتری هم بوده درسته؟ بله، کلانتری سرنخ شد. این دره است؟ این دره بله. اینجا هم کلانتری بود.
بسیار. البته این کلانتریه که از اون محل به اینجا منتقل شده بود، سر و تل بود، بعد منتقل شده بود به این نقطه. درسته. به نظرم از همون راهی که بریم. بریم که بریم. مسیر رو گم نکنیم. باشه. باشه. نه این کوچه عریض بود. بله. یعنی 1320 اینا هنوز عریض. بله اینجوری که من یادم میاد. اگر عریض شد قبل از اون انجام شد. بله. حضورتون که عرض کنم روبروی اینجا یه خانمی بودن و یه آقای شیخی بودن که کتابخونه باز کرده بودن. من خودم جزو این بسیار شاگردای این کتابخونه بسیار کتابخونه بودیم. یعنی قبل از دبستان در واقع ما رو کتاب میفرستادن. کتابخونه بود. بله. شیخی اینجا بود به اصطلاح که ایشون تدریس میکرد. هر کسی یه دوشکچی همراهش میبرد برای زیر پاش و به اصطلاح تخم مرغی چیزی به عنوان به اصطلاح هدیه و به اصطلاح مزد تدریسی ایشون میداد به ایشون. هر کسی به اصطلاح وسق خودش نون میبردن، تخم مرغ میبردن، این چیزا میبردن. دقیقاً روبرو تو همین کوچه. بله تو این کوچه بود. شیخ بود اینجا. من جز شاگردای همین کتابخونه بودم. به نام در واقع مکتب خونه بود، بهش میگفتن کتابخونه به اصطلاح. چند سال پیش من اومدم اینجا. من کلاس یعنی حدود تقریبا 5 ساله بودم که تو بازار حاجی یه پسرعمویی داشتیم، ایشون کفاشی داشت. میرفتم اونجا، یعنی به خاطر که تو خونه اذیت میکردیم به اصطلاح میفرستادم در مغازه که اونجا کار میکرد و قبلا میخ صاف میکردم من اونجا به اصطلاح در مغازه. حدود 5 سالم بود تقریبا و این کوچه رو من هر روز طی میکردم، میرفتم بازار حاجی رو برمیگشتم. آدم یادش میاد دیگه. کوچه ها رو خوب درست کردن. آره یه قسمتایی رو خوب رسیدن. آره قشنگ. حالی که مخالفن با این چیزای قدیمی به اصطلاح. آره بله دارن آپارتمان میسازن و پاساژ میسازن. ولی گورو رو من تو همین چندین سال پیشم میدیدم که بودش. یه مسجد دیگه بود، یه به اصطلاح حمام دیگری در شیراز بود به نام حمام وکیل که اون هنوز گاورو و به اصطلاح انبار آبی ایناش هنوز موجود هست. کنار دقیقاً مسجد وکیل هست. این خونه تا چند وقت پیش و حتی چیز به اصطلاح تابلوش بود که نوشته بود. این ساختمان خاطرتون نیست؟ این یکی یه بار مرمت و تعمیرات شد. من فکر کنم این باشه به جای اون مدرسه. این مدرسه بود. آره این آره دقیقاً. میتونید دیگه ادیت کنید این رو. آره تکر حذفش کنید. آره مثل 15 بهمن معروف بود. آقای یزدانپور رو
اینا هم تو همین مدرسه شاگرد همین مدرسه بودن. بله دقیقا این خود همون مدرسه است، مدرسه 15 بهمن. هنوزم معلومه که در اختیار آموزش پرورش هست. داره مرمت میشه. بله داره مرمت میشه.